امروز میخوایم با همدیگه یه سری کلید پریز رو ببندیم کنار همدیگه. هر بار کلید پریزا وقتی که کنار هم میافتن نوع ارتباطاتشون با همدیگه متفاوت میشه. من قبلا هم کلید پریزا رو کنار همدیگه بسته بودم و ویدیوشو گذاشته بودم، ولی این بار کلید پریز برق هستش، پریز آنتن هستش و پریز تلفن. این ستا رو کنار هم داشته باشیم. پریز برقمون توی انتهای مسیره، یه دونه دیگه هم پریز برق توی وسط مسیر رو نصب میکنم، به اضافه پریز آنتن کنار رو انجامش میدیم برای اینکه یه سری از دوستان که تازه کار هستن بتونن یاد بگیرن. بریم انجامش بدیم ببینیم به چه صورته. الان اینجا ما 3 تا قوطی داریم. یه قوطی که برای تلفن استفاده میشه و این کابل تلفنه، این قوطی برای برق استفاده میشه و این سیمای برقمونه، باز و نول و ارت، و این قوطی هم برای آنتن استفاده میشه و این هم کابل آنتن. این پریز آنتنمونه، این پریز تلفنمونه، این هم پریز برقمونه. یه سری نکته ها هستش که من در حال انجام کار خدمت شما میگم. شروع میکنیم از آنتن، از تلفن میبندیم و بعدش برق و بعدش هم پریز آنتنمونه. اول پریزایی که تهیه کردن برامون بازشون میکنیم تا آماده نصب بشه. پیچ وسط رو باز میکنیم و قاب وسطی رو در میاریم که بتونیم دسترسی داشته باشیم به پیچای سیمگیرمون و پیچای شاخک پریزمون. پیچای شاخک رو که این 2 تا بغل هستن اینا رو شل میکنیم تا این شاخک ها جمع بشه و پریزمون بتونه بره داخل قوطی. بعدش هم سیمگیرامونو. پریزایی که سوکت هم داره، این پریز تلفن هم با 3 شاخه ولتاژ میرسونه به تلفن، هم از طریق سوکت که بدون 3 شاخه باشه. اینجا ما 4 تا سیم داریم پشت سوکتمون. از کجا بفهمیم که از این 4 تا سیم کدوما رو باید استفاده بکنیم؟ ببینید این 4 تا سیمه به دلیل اینکه این سوکت میتونه 2 تا خط رو پوشش بده. یعنی شما اگر 2 تا خط توی ساختمون داشته باشین میتونین 2 تا خطش هم به این یه دونه سوکت وصل کنید. توی اینجا اکثر شرکت‌ها این کارو میکنن. 2 تا از سیم سوکت‌ها رو به صورت سرسیم یو شکل در آوردن و 2 تا دیگر رو که اینجا خودشون نصب کرده سرسیم گرد میزنن. ما اگر یه خط رو بخوایم وصل میکنیم به این 2 تا پیچی که اینجا هستش. از داخل پریزم مشخصه، از این پشتم هست، یعنی شما سیمو میارید اینجا و وصلش میکنید. ولی ما اینجا میخوایم یه خط رو نصبش بکنیم. این 2 تا سیمی که برای یک خط سوکت هستش رو ما میاریم زیر پیچ های سیمگیرمون و سیمی هم که میخوایم کابلی هم که میخوایم وصل کنیم میاریم همینجا نصبش میکنیم. ببینید یکی برای این، یکی هم برای این. حالا شما از کجا بشناسین که این سیمایی که اینجا گذاشتن کدوماشون برای خطا هستش؟ ببینید این 4 تا سیم رو وقتی شما از پشت نگاه بکنید، اینا رو 2 تاشون رو پایین گذاشتن، توی ردیف پایین گذاشتن، 2 تاشون هم توی ردیف بالاه. ببینید الان این مشکیه تو ردیف بالاه، این زرده که میشه سیم مثبت همین خط تو ردیف پایینه و این سبز و قرمز هم یکیشون تو ردیف پایینه یکیشون تو ردیف بالا. ولی خب نزدیک به نزدیک یه خطه، دور به دور یه خطه که اینجا وقتی سیما میاد کنار هم دیگه
دو تا سیم نزدیک به نزدیک یک خط میشه، سیمای دور به دور هم میشه یه خط دیگه‌مون. اینجا ما باید تشخیص بدیم که اون دو تا سیمی که نزدیک‌ترن به هم، یکیشون میشه از بالا، یکیشون هم میشه از پایین. اینا میشن یک خط که ما میاریم زیر سیمگیرامون. کابلمون رو روکشش رو بر میداریم. اینجا ما کابل 4 سیم کشیدیم، 2 زوج کشیدیم که اگر احیانا در آینده این ساختمان خواست یه خط دیگه هم تلفن بخره، سیم کشی این قابلیت رو داشته باشه که یه خط دیگر هم پوشش بده. ما حالا طبق سلیقه خودمون که بخوایم قاطی نکنیم، ببینید اولا که این سیما با همدیگه یه سفیدی آبی و این نارنجی و این سفید با همدیگه توی کاب دور هم پیچیده شدن. وقتی شما روکش رو برمی‌دارید اینا یه پیچ خیلی کمی دور همدیگه دارن که نشون میده که این سفید با این آبیه. یعنی اون طرف کابلم شما وقتی لخت میکنید، اون سفیدی که دور آبی پیچیده شده همون سفیدیه که این طرف دور آبی پیچیده شده. برای همین نگران این نباشید که یه کابلی 4 تا یا 5 تا سیم سفید داره. ما اینجا برای این که حالا برقکارهای دیگه میان اشتباه نکنن، یک خط هم اینجا داره، این آبی و این قرمز رو میگیریم برای خطی که میخوایم استفاده بکنیم. اگر این سیما رو موقع بستن تا بکنید خیلی بهتر توی سیمگیر قرار میگیره. همینطور که گفتم یکی از این سیما رو میذارید زیر سیمگیر با یکی از این سیمایی که آزاد گذاشتن و سرسیم یو شکل داره. بعد هر دوتا اینا رو باید نگه دارید، بعد پیچ صفر کنید. همیشه هم بعد از اینکه سیمگیر رو صفر کردید، هر دوتا سیم رو با کشیدن امتحان کنید که محکم سر جاش قرار گرفته باشه. و سیم بعدی هم همینطور. با دست نگه می‌داریم و پیچ رو صفر. دوباره میکشیمشون که ببینیم محکم سر جاشون هستن. این شد سربندی تلفنمون. حالا اگر این وسط کار بود، 2 تا کابل داریم، آبی به آبی بسته میشه، قرمز هم به قرمز، بعد میاد میره داخل پریز تلفن. اینم سیمای برقمون هست که روکششون رو بر میداریم. و سرسیم میزنیم. تو این کار سرسیم اجباریه، ولی خب نظر من کمی متفاوته. موقع سرسیم و جا زدن مراقب باشید که حتی یک رشته هم بر نگرده. مقدار لخت بودن هم باید همیشه اندازه این قسمت فلزی سرسیممون باشه که نه ازش بیرون بزنه نه کوتاه باشه. بعد از اینکه سرسیما رو پرس کردیم و محکم شدن روی سیمامون، میفرستیمشون داخل پریز. خب ما اینجا در پوش پریزمون هم بر میداریم که دسترسی داشته باشیم برای اینکه سیمگیرامون رو شل یا سفتشون کنیم. خب ببینیم من برای چی میگم که برای سیمگیرای این شکلی نیاز به سرسیم نیست. ببینید این سیمگیرها تخت هستن و هیچ وقت نمیاد قطع کنه تارهای رشته سیمو، فقط تحت فشار قرار میده. ولی برای سیمگیرایی که پیچ میخواد بیاد روی سیم قرار بگیره، حتما باید سرسیم باشه، چون پیچ خودش موقع صفر شدن میاد تعدادی از تار رشته سیمای افشان رو قطع میکنه.
ولی اگر سیم مفتول باشه حتی اگر پیچ هم بخواد بیاد روش هیچ مشکلی به وجود نمیاد. سیمگیر این گیره های قوطی ها رو شل میکنیم که پریز بتونه بره داخل قوطی. و قسمت سیمگیرشو این قسمت هم قسمت سیمگیر ارتمونه. سیم ارتمون رو میاریم زیر سیمگیر ارت و این قسمت هم برای فازونولمونه. و این هم شد قسمت پریز برقمون. میرسه نوبت کابل آنتنمون. برای کابل آنتن پریزش اول در پوشش رو در میاریم. این دوتا شاخک های بغل رو شل میکنیم. ببینید دوستان، بذارید من اول کابل رو لختش کنم. روکش کابل رو اندازه 10 سانت بر میداریم. فقط خیلی با کاتر مراقب باشین که زیاد فشار نیاریم که تارای افشان دورش خیلی نازکه. یه ذره روی پوسته فشار میاریم، بعد با خم کردن سعی میکنیم این به این شکل باز بشه. بعد جاهایی که خوب برش نخورده رو یه ذره بیشتر برش میدیم و بازش میکنیم. خیلی مهمه، این تارا خیلی ظریفن، بعد مراقبشون بود. بعد که یه مقدار کمی اینجوری مونده بود میچرخونید و با چرخیدن باز میشه و میکشیمش بیرون. و بعد از اینکه کشیده شد بیرون اینو میدیمش عقب. این فویل هم برای اینه که فرکانس متناوب این روی این یکی نیفته که یه موقع نویز داشته باشه روی تصویر. مفتول وسط هم آزادش میکنیم. ما تو این قسمت برای پریز نیازی به این فویل نداریم و میکنیمش. و این قسمتی که افشان هست اینو میپیچونیمش و یک دستش میکنیم که زیر سیمگیر اتصال بهتری رو برقرار بکنه و توی پریز اینا باز نشن بیان بچسبن به این یکی. خب حالا ما دیدیم که اینجا یه دونه سیم افشان داریم و توی مرکز سیم مفتول داریم. سیم مفتول میاد به این پیچ وسطی بسته میشه و افشان ها میاد زیر این سیمگیر بسته میشه و به این فلز پایه ارتباط داده میشه که دور فیش با این سیم برقدار میشه و وسطی هم به این مرکز اتصال داره. این دوتا پیچ رو باز میکنیم که هم بره کاب زیرش بره که محکم بشه، هم سیم افشانمون بیاد زیرش قرار بگیره. این هم شل میکنیم که این قسمت وسطش سوراخ داره، این سیم مفتولی بره داخلش. اینو یه مقدار باز میکنیم. دوستان اگر میبینید یه سیمگیر این طرف یه سیمگیر این طرف، این به خاطر اینکه ما الان اینجا یه کابل داریم از یه طرف بسته میشه. وقتی که شما پریزتون وسط راه باشه و 2 تا کابل باشه، یکیش از این سمت میاد، اون یکی کابل از این سمت و باز هر 2 تا مفتول وسط بسته میشن. افشانا یکی از کابل افشانش زیر این قسمت، یکی از کابل هم افشانش زیر این قسمت. یکی از پایه ها رو به طور کامل پیچش رو در میاریم و اون یکی رو فقط شل میکنیم. بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم، ببینید مفتول میره این وسط
و بعد با فازمتر سفتش میکنیم. مراقب باشید سیم مفتولتون زیادی بلند نباشه که این طرف بیاد با فلزه اینجا برخورد بکنه. این قسمت افشانم میاریمش اینجا، ببینید تو این قسمت، و این بست رو میاریم روش. این بست ما الان خودش فلزیه و ارتباط میده با این صفحه، ولی اگر این بست پلاستیکی بود حتما سیم افشانتون رو ببرید به اون فلز زیر بزنید. به این حالت با نوک فازمتر بدینش زیر کابل. اینجوری. موقع فیلم گرفتن کار کردن خیلی سخت میشه. من موقعی که بیرون از فیلم برداری میخوام اینو ببندمش کمتر از 1 دقیقه بسته میشه، ولی موقع فیلم برداری خیلی طولانی میشه. اینم مراقب باشین اونقدی سفتش نکنید که پیچا بخواد ببره. بعد از اینکه هر سه تا پریزتون رو نصب کردین میرسه قسمتی که روی دیوار باید نصب بشن. ببینید همیشه تمیزی کار شما خیلی مهمه. برای اینکه کارتون تمیز در بیاد اول پریز وسطی رو ببندید. سیم‌های برق رو حتما مطمئن بشید که زیر سیمگیرا نره که بخواد قیچی بشه. اول پریز وسط رو میبندید و مطمئن میشید که صاف بسته شده. بعد 2 تا پریز کناری رو با چطور بگم اینو اوستا قرار میدید، طبق این میبندید، یعنی اینا رو این 2 تا رو با این خطش رو موازی میکنید. ببینید این خط با این خط باید موازی باشه و این یک. هر وقت اینجوری شاخک‌ها به شما اجازه نمیدادن که پریز رو خوب جا بزنید، از بالا با یه دونه فازمتر شاخک‌ها رو جمع کنید و یه خورده به حالت چرخوندنی پریز رو جا بزنید به این شکل. اگر ساختمون میخواد نقاشی بشه نیاز نیست این قابای دورش رو ببندید، ولی خب این کلید پریزی که تهیه کردم قاب روی خود کلید پریزه. شما میتونین کلید پریزاتون رو با قاب ببندین، تحویل بدید، بعد خود نقاش بیاد باز کنه. الان این 3 تا پریز بسته شدن و فقط مونده که قاب روشون بسته بشه. و اینم پریز برق. یه نکته من راجع به پریز برق بگم. دوستان ببینید این پلاستیکی که پشت 2 شاخه خور پریز میذارن این برای قفل کودکشه که ببینید الان جلوی 2 شاخه ها بسته است. این برای اینه که بچه ها عادت دارن، دوست دارن که یه میله چیزی توی این سوراخ ها بکنن. برای اینکه برق نگیرتشون این قفل کودک ها رو گذاشتن که این فقط با فشار 2 شاخه و نوک 2 شاخه میتونه اینا رو باز کنه. نوک 2 شاخه رو اگه دقت کرده باشید حالت گرد داره. اینو سعی کنید برق ندارید و برای اینکه عمر این کارکرد این طولانی بشه، چون امکان داره یه وقتایی این پلاستیکا برن کنار رو دیگه بر نگردن جلوی 2 شاخه بگیرن، یه مقدار روغن داخلش باشه خوبه. روغن 10 چیزی بزنید، روغن‌های رقیق استفاده بکنید که خود روغن مانع کارکردش نشه. و این هم در پوش آنتن. در پوش آنتن با همینجوری با فشار جا میره. برای باز کردنش هم ببینید اینجاها جا گذاشتم. شما با فازمتر کوچیک میتونید از بین این 2 تا بندازید داخل و قابو در بیارید. این هم جا خوردنشه.
به همین راحتی این 3 تا پریز رو میتونیم ببندین. این 3 تا پریز کنار هم دیگه بیشتر پشت میزای تلویزیون، جاهایی که تیوی میخواد قرار بگیره، اینا گذاشته میشه. حالا طبق سلیقه مالک یه جاهایی امکان داره وسط دیوار باشه که بخوان تلویزیون رو روی دیوار نصب کنن یا میز کناف داشته باشه. یه جاهایی هم مثل اینجا پایین و توی سطح 40 سانت از زمین قرار میگیره. دوستان امیدوارم که از این ویدیو خوشتون بیاد. اگرم که ویدیوهای دیگه مشابه این دوست دارین ضبط کنم براتون، حالا برای کلیدهای 2 پل، کلید کنار پریز که نمیشه، پریزا دست پایینه. حالا هر ترکیبی که خودتون میخواین بهم بگین توی کامنت ها که من همونو براتون موردش رو فیلم برداری بکنم و سوالاتتون برطرف بشه. اگر سوالی هم در این مورد دارین توی کامنت ها بنویسین، حتما بهتون پاسخ میدم. قبل از اینکه ویدیو تمام بشه ما یک کانالی زدیم به اسم برق‌آور 2 توی تلگرام هستش. اگر که علاقه به برقکشی ساختمون یا کلا برق ساختمون یا صنعتی دارید یا سوالی در این مورد دارید، میتونید بیاید توی اون گروه. هم من هستم پاسخگو هستم براتون، هم اساتید دیگه هستن که خیلیشون خیلی بهتر از من میتونن پاسخو بهتون بدن، خیلی هم کاملتر از من. ممنونم ازتون که ویدیو رو تا اینجا تماشا کردین. تا ویدیو دیگه، خدا نگهدار.